سلام، من محمد علی هستم از رامیون. این بار میخوام داستان جدیدی رو باهاتون به اشتراک بذارم. درک این موضوع نه در توان منه و نه در توان کس دیگه، اما شما این روایت رو به چش یه داستان ببینید. دوستان عزیز سلام، به کانال برزخ تیوی خوش اومدید. اگه به ویدیوهای داستانی ترسناک علاقه دارید حتما کانال برزخ تیوی رو سابسکرایب بکنید و با لایکاتون از همزبونتون حمایت بکنید. داستان رو از زبان شخصی به نام محمد علی روایت میکنم. همه میگفتن اون کوه لعنتی یه گنج داره، اما هیچ کسی نمیدونست اگه اون گنج پیدا بشه چه اتفاق ترسناکی منتظر اون آدمه. من محمد علیم از یه روستای کوچیک تو اردستون. یه اتفاقی تو زندگیم افتاد که هنوزم شبا کابوسشو میبینم. همه چیز از همون روزی شروع شد که بابام حاج عباس سر زمین کشاورزی از حال رفت. من توی یکی از شهرستانهای اردستون به اسم رامیون به دنیا آمدم. یه جای کوچیک و خاکی از توابع اصفهان. از همون بچگی زندگی برام سخت بود. نه کاری بود، نه پولی، نه حتی یه دل خوش ساده. همه زندگیمون با فقر میگذشت، ولی ما همیشه با کم و زیادش ساختیم. پدرم حاج عباس یه مرد زحمت کش بود، از اون مردای قدیمی که فقط با کار پیدا کردن معنی پیدا میکنن. هر کی تو روستا میخواست پیداش کنه باید میرفت سر زمین کشاورزی. دستاش انقدر زبر و ترک خورده بود که انگار از سنگ سخت تراشیده بودنش. بیچاره با همون دستا برای ما نون در می آورد. مادرم معصومه یه زن صبور بود، از اون زنایی که با هر چی که زندگی جلوش میذاره میسازه و فقط یه لبخند میزنه. اما چند سالی بود که دیگه از پا افتاده بود و زانوهاش درد میکرد و چشماش هم درست نمیدید. همیشه بنده خدا یه آرزو داشت، اونم عاقبت به خیری ما. از قدیما تو کل اردستون میگفتن که تو ده ما یعنی رامیون یه گنج بزرگ دفنه. همیشه پیرمردا ازش حرف میزدن، اما خب ما به این چیزا فقط میخندیدیم تا اینکه اون روز لعنتی رسید. صبح زود مثل همیشه بابام رفت سر زمین. هوا هنوز تاریک بود و من تازه از خواب بلند شده بودم که صدای در زدن اومد. مادرم با چادر دوید بیرون، منم پشت سرش رفتم. همسایه هامون داشتن داد میزدن معصوم خانم، حاجی از حال رفته، حالش خیلی بده. با عجله دویدیم سر زمین کشاورزی. وقتی رسیدیم دیدیم کل ده جمع شدن اونجا. یکی آب میپاشید تو صورت بابام، یکی داشت بادش میزد، ولی بابام چششو بسته بود و فقط میگفت حالم خوبه. یه ضعف ساده است. دستاش داشت میلرزید ولی بازم میخواست وانمود کنه همه چیز خوبه. با هزار بدبختی گذاشتیمش ترک موتور رو آوردیمش خونه. مامانم براش سوپ درست کرد. بیچاره خودش میگفت یه ذره اگه استراحت کنم حتما حالم خوب میشه، ولی روز به روز داشت ضعیفتر میشد. یه شب دیدم اصلا نمیتونه از جاش تکون بخوره. اون شب موقعی بود که تصمیم گرفتیم ببریمش اصفهان پیش دکتر. صبح زود راه افتادیم. بابا را گذاشتیم عقب ماشین یکی از آشناها و رفتیم اصفهان. تو مسیر هیچ صدایی نمی اومد، فقط صدای نفس کشیدن بابام می اومد. وقتی رسیدیم اصفهان مستقیم رفتیم به یه بیمارستان بزرگ. اونقدری استرس داشتم که حتی نفهمیدم کی و چجوری رسیدیم. بابامو با صندلی چرخدار بردن داخل. مامانم پشت سرش فقط داشت گریه می کرد. اون لحظه فقط یه دعا تو ذهنم بود: خدایا نذار از دستش بدیم. یه دکتر جوان اومد، فشارشو گرفت و نبضشو چک کرد. گفت حتما باید بستری بشه. یه عالم آزمایش توی ورق نوشت. من رفتم آزمایشگاه، کارا رو انجام دادم، ولی از استرس نفسم بالا نمی اومد. هر لحظه فکر می کردم الان میان و میگن دیر رسیدید و همه چیز تمومه. حدود 2 ساعت بعد جواب آزمایش آماده شد. دکترها 3-4 تایی دور یه میز جمع شده بودن و آروم با هم پچ پچ میکردن. حس خیلی بدی داشتم. دلم میخواست فریاد بزنم و بگم تو رو خدا بگی چی شده. بالاخره یکی از پزشکا اومد سمتم. یه مرد میان سال بود با عینک و صورت جدی. گفت شما با این آقا چه نسبتی دارید؟ جوابش بهش گفتم آی دکتر،
من پسرشونم. چیزی شده؟ نگام کرد و یه مکث معنی داری کرد و گفت متاسفانه پدرتون سکته کرده. باید سریعتر بستری بشه تا آنژیوش کنیم. انگار دنیا داشت دور سرم میچرخید. بهش گفتم سکته؟ یعنی چی؟ کی؟ چطور؟ فقط برگشت بهم گفت پسر جان سکته خبر نمیکنن. فقط باید سریع عملش کنیم. بیمه دارید؟ به دکتر نگاه کردم و گفتم یه پدر کشاورز چجوری میتونه بیمه داشته باشه؟ نه بیمه نداریم. یه نگاه عمیقی کرد و گفت کارتون خیلی سخت شد. هزینه درمانش خیلی بالاست. اون موقع نمیدونستم چی بگم. با صدای گرفته پرسیدم چقدر خرجش میشه؟ گفت کمتر از 5 میلیون فکر نمی کنم بشه. اون لحظه زمین زیر پام خالی شد. 50 میلیون. ما اگه 5 میلیون داشتیم تا حالا دنیا رو باهاش میخریدیم. رفتم بیرون، کنار پله ها نشستم و دستامو گذاشتم رو سرم. مامانم اومد کنارم نشست، بغلم کرد، گفت چی شده پسرم؟ اشکم در اومد و گفتم میخوان عملش کنن ولی پول نداریم. لبخند زد، یه لبخند تلخ ولی آروم. گفت خدا بزرگ محمد علی، برو تراکتور رو بفروش، فقط پدرتون نجات بده. من از همون لحظه با خودم گفتم نه، من هیچ وقت نمیتونم اون کارو بکنم. اون تراکتور همه زندگی بابام بود. اون تراکتور رو خیلی دوست داشت. با اون نون در می آورد، با اون نفس می کشید، ولی چاره ای نبود. تو دلم گفتم اگه بابام از بین بره اون تراکتور دیگه به چه دردش میخوره. تصمیم گرفتم برگردم رامیون و تراکتور رو بفروشم. شب تو بیمارستان کنار تختش نشستم. بابام نیمه هوشیار بود. آروم گفت محمد پسرم نگران نباش، خدا خودش درست میکنه. اون جمله یه تیر خلاص بود واسه من. اشکام همینجوری داشت میریخت. سرشو بوس کردم و گفتم بابا فقط صبر کن، من حتما فردا با پول برمیگردم. اون شب تا صبح نخوابیدم. تا صبح فقط داشتم سقف بیمارستان رو نگاه میکردم. صبح زود با اولین اتوبوس راه افتادم سمت ده. تمام مسیر 1000 تا فکر تو سرم میچرخید. پول، مریضی، تراکتور، خدا، ترسی که نمیدونستم از کجا آمده. هرچی جلوتر میرفتم انگار قصه هام سنگین تر میشدن. به خودم گفتم یعنی خدا واقعا ما رو فراموش کرده. تو مسیر هی فکر و خیال میکردم که چطوری تراکتور رو بفروشم. اصلا کی خریدار این تراکتور میشه؟ مگه چقدر میدم برای یه تراکتور ترکیده؟ همینجوری که تو فکر بودم یکی از ته اتوبوس صدام زد. محمد علی تویی پسرمو؟ برگشتم نگاه کردم، دیدم صادق پسرمومه. صادق یه آدم بدنامی بود که از بچگی تو درد سر بود. اون هر خلافی رو که بگی انجام داده بود، از دزدی گرفته تا زندان. باورم نمیشد اونجا دارم میبینمش. اومد جلو و نشست کنارم. بدون اینکه چیزی بهش بگم گفت شنیدم حاجی سکته کرده، درسته؟ گفتم آره حالش بده، باید عمل بشه. یه لحظه ساکت شد، بعد گفت پول مول چیزی داری برای عملش؟ گفتم نه پسرمو ندارم، حقیقتش دارم برمیگردم برم تراکتور رو بفروشم. یه برق خاصی تو چشماش افتاد، لبخند زد و گفت تراکتور رو بی خیال شو پسرمو، من یه فکری برات دارم. من اخ کردم و گفتم باز داری یه نقشه میکشی؟ نه من دنبال دردسر نیستم صادق. صادق خندید و گفت ای بابا، همیشه فکر میکنی من خلاف میکنم، این بار فرق میکنم. گفتم چی؟ چه فرقی داره؟ تو همون آدمی. آرام گفت تو گنج رامیونو یادته؟ همون که همه میگفتن تو دل کوهه. خندیدم و گفتم باز رفتی سراغ این چرت و پرتا، اون فقط یه افسانه است، فراموشش کن. گفت افسانه؟ نه پسرمو، من نشونه هاشو دارم. باورم نمیشد چی داره میگه. گفتم نشونه؟ از کجا؟ یه لبخند مرموزی زد و گفت یه پیرمرد قبل مردنش نقشه رو بهم داد، ولی تنهایی نمیتونم برم سراغش. قلبم تند زد. یه لحظه حس کردم دارم وسوسه میشم. گفتم صادق اینا بازی با آتیشه، گنجی اگه بود تا حالا 100 نفر پیداش کرده بودن. صادق یه خنده‌ای کرد و گفت اینا گنج آدمای معمولی نیست پسرمو، این گنج نفرین شده است. هر کی بهش نزدیک بشه دیگه برگشتن نداره. اما من راهشو بلدم.
دستاشو مشت کرد و صداشو پایین آورد و گفت باید نصف شب بریم به همون کوه، فقط یه بار، بعدش دیگه تمومه، خرج عمل حاجی در میاد. همون لحظه یه سرمایه عجیبی از ستون فقراتم رفت بالا. نمیدونم از ترس بود یا از وسوسه. تا رسیدیم به دم ده دلم آشوب بود. صادق گفت شب حتما شام بیا خونمون، اونجا کامل برات توضیح میدم که باید چیکار کنیم. منم گفتم باشه، ولی ته دلم اصلا راضی نبودم. نمیدونستم دارم میرم سمت نجات بابام یا سمت بدبخت کردن خودم. اون شب تازه اول راه من بود، راهی که آخرش اصلا معلوم نبود به گنج ختم میشه یا به یه قبر. اون شب وقتی رسیدم خونه همه چیز آروم بود. فکر پدرم داشت منو دیوونه میکرد، از طرفی هم حرفای صادق داشت وسوسه‌ام میکرد. اما من نه راهی داشتم نه زمانی. تنها چیزی که تو مغزم میگذشت این بود که برای یه بارم که شده باید یه کاری بکنم که پدر و مادرم به هم افتخار کنن. تو همین فکرها بودم که شب شد و صادق بهم زنگ زد و گفت چطوری پسرمو؟ شب منتظرتم، حتما بیا. منم بهش گفتم صادق چشم من میام، ولی وقت زیادی نداریم. من هرچی سریعتر باید پول برسونم بیمارستان تا حاجی رو عمل کنن. صادق با همون لهجه لاتی که داشت بهم گفت غمت نباشه پسر. خلاصه شب شد و من رفتم خونه صادق. شامو خوردیم و از هر دری صحبت کردیم. صادق همش از خاطرات زندانش برام تعریف میکرد که دیگه من یهویی عصبانی شدم و گفتم پسرم و من به خاطر شام و خاطر بازی اینجا نیومدم. این حرفات اصلا برای من جذابیتی نداره. بگو چی کار باید بکنیم. صادق رفت یه نقشه قدیمی رو آورد، اونجوری که اون میگفت تو زندان از یه پیرمرد گرفته بوده و به اون پیرمردم قول داده بوده اگه گنج رو پیدا کرد سهم اون رو هم بده. البته اون پیرمرد به صادق تذکر داده بوده که اون گنج یه طلسم سنگین داره و باید با یه آدم کار بلد بره اونجا، وگرنه ممکنه یه بلایی سرش بیاد که جبران ناپذیر باشه. صادق به من گفت برو از خونه بیل و کلنگ و تناب بیار و رأس ساعت 11 شب دم میدون باش که از اونجا حرکت کنیم. من تو دلم آشوب بود. نمیدونستم این کاری که دارم میکنم درسته یا نه. واقعیتش میترسیدم که این نفرین یا طلسم واقعی باشه، اما صادق به هیچ چیزی اعتقاد نداشت و میگفت طلسم و جادو برای تو کتاب هست و من به این چیزا اعتقادی ندارم. رأس ساعت 11 من تمامی لوازم آوردم، البته بدون اینکه به اون چیزی بگم. یه قرآن جیبی کوچیک رو هم با خودم آوردم. صادقم با نیسانش رسید دم میدون. وقتی هم دیگه رو دیدیم خیلی خوشحال بود و به تیکه به هم گفت چطوری بچه مایه دار؟ از امشب به بعد ما دیگه پول داریم. من بهش گفتم تو از کجا انقدر مطمئنی؟ شاید اونجا چیزی اصلا نباشه، بذار برسیم بعد خوشحالی کن. خلاصه ما حرکت کردیم به سمت رامیون، به سمت همون کوهی که از قدیم میگفتن اونجا یه گنجی هستش. تاریکی و ظلمات همه جا رو گرفته بود. تنها صدایی که می اومد صدای زوزه شغالا بود. رسیدیم پای کوه. من خیلی ترسیده بودم، ولی صادق عین خیالش نبود. همینجوری که بالا می رفتیم هوا به صورت غیر طبیعی سردتر می شد. اصلا همه چیز یه حالتی بود که وصف کردنش خیلی سخته. سرگرم صحبت با صادق بودم که یهو انگار یکی با یه سنگی یا یه چیزی شبیه اون پرت کرد سمت من. من از ترس دستام یخ کرده بود و استرس داشتم و همینجوری داد زدم. صادق با خنده گفت پسرم و توهم نزن، یه سنگ بوده دیگه. ولی من قسم میخورم حتی یه سری چند تا چشم رو هم دیدم که داشتن به ما نگاه میکردن. صادق چرا قوه رو نقشه انداخت و با نشونه هایی که اونجا بود محل دفینه رو پیدا کرد. وقتی رسید به اون سنگ بزرگ با خوشحالی داد زد پسرمو یا پیداش کردیم، بدو بیل و کلنگو بیار، کلی کار داریم. همون جوری که داشتم میرفتم بیل و کلنگو بیارم یه صدایی تو ذهنم اومد محمد علی نرو، این کار عاقبت نداره. ولی من فکرامو کرده بودم.
دیگه از هیچی نمیترسیدم. بیل و کلنگ آوردم و با هم شروع کردیم به کندن. هی کندیم اما خبری نشد. نزدیک 3 متر رو با هم رفتیم پایین، اما خبری از گنج نبود. یا صادق یه کلنگی زد که خورد به یه جسم سخت. با خوشحالی داد زد پسرمو بیا پیداش کردم. با کلنگ 2 تایی افتادیم به جون اون سنگ که صادق میگفت پلمپ گنجه. اون زیر احتمالاً یه اتاق بود، چون صدای خالیش با هر کلنگ میپیچید. 2 تایی افتادیم به جونش، ولی انگار از جنس فولاد بود. هرچی بیشتر میزدیم انگار سفت‌تر میشد، تا وقتی که کلنگ آخر رو صادق زد. یهو پلمپ شکست و صدای قررش عجیبی از زیر زمین بلند شد. یه بوی کهنه و مرطوب همه جا رو پر کرد. انگار چیزی تو اتاق داشت نفس میکشید. صادق قهقهه میزد، ولی نه خنده واقعی، یه خنده دیوونه و سرد. من عقب رفتم، دستام یخ کرده بود، قلبم داشت از سینه میزد بیرون. صادق گفت پسرمو بیا این تازه شروعشه. نگاهم به اون اتاق افتاد، تاریک و سیاه، هیچ چیزی معلوم نبود، اما یه چیزی داخل اون تاریکی داشت حرکت میکرد، شبیه سایه یا شایدم روح. صادق با نور چراغ قوه راه روشن کرد، ولی نورم انگار به چیزی نمیرسید. یه صدای زمزمه اومد، محمد چرا اینجا آمدی؟ صدای خودش نبود، عمیق و خشن بود، پر از نفرت. من قدم به عقب گذاشتم، ولی صادقو کشیدم جلو. یه سردی وحشتناکی روی ستون فقراتم خزید، مثل دستای یخ زده کسی که میخواست منو بگیره. زمین زیر پام داشت تکون میخورد، انگار اتاق داشت نفس میکشید. یه سایه بزرگ از گوشه دیوار به ما نزدیک شد، بدون اینکه سر یا چشم داشته باشه. صادق با هیجان گفت پسرمو از این چیزا نترس، اینا توهمی بیش نیستن. با دیدن اون صحنه من صادقو تنها گذاشتم و فرار کردم. بی خیال گنج شدم، حتی بی خیال صادق شدم. فرداش بدون اینکه از صادق سراغی بگیرم رفتم تراکتور رو فروختم. اما وقتی رسیدم بیمارستان گفتن پدرت فوت کرده. همون لحظه دنیا برام تموم شد. شاید اون کار من باعث شده بود که پدرم فوت بکنه. شاید اگه به حرفای صادق گوش نمیدادم الان وضعیت زندگی من این نبود. بعد از اینکه پدرم از دنیا رفت خبر رسید که صادق یه بیماری روانی گرفته و کسی رو نمیشناسه و توی بیمارستان روانی بستری شده. من دیگه از صادق چیزی نشنیدم تا اونجایی که یادمه تو بیمارستان بستری بود و دیگه مردم محلیم حرفی از اون گنج نزدن. دوستان عزیز، ممنون که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. اگه به داستانهای ترسناک فارسی علاقه دارید حتما کانال برزخ تیوی رو سابسکرایب بکنید و با زدن علامت زنگوله جزو اولین نفرایی باشید که از ویدیوهای جدید ما باخبر میشید. خدایا رو نگهدار.